دوستان میخوام برم سراغ 11 و از فصل اول شروع کنیم، اون 12 از فصل آخر 12. خب چون مال اون جمعه بود که کلاسمون کنسل شد، انشاءالله به وقتش اونجا هم باز دوباره مرور خواهیم کرد. سه یا دو تست رو شامل میشه این فصل ساکن، و اگه بخوایم تقسیم بندی انجام بدیم این فصل و مباحث رو، میتونیم به 5 قسمت تقسیم کنیم. حتما برای مرورها بعدا میخوایم مرور بکنیم، یادتون باشه که فصل اول 11 رو به 5 قسمت تقسیم کنید. 1. بخش اول، روش های باردار کردن اجسام، الکتروسکوپ و الاخر. بخش دوم، قانون کولون، نیروی الکتریکی. بخش سوم، میدان الکتریکی و حالا مسائل و نکاتش. مسائل نیرو و میدان بسیار بسیار شبیه همن به لحاظ تیپ سوالات و روش های حلشون. بخش بعدی، انرژی پتانسیل، کار انرژی پتانسیل، اختلاف پتانسیل و کار نیروی میدان، که یک بسته مهمی داره که حتما باید نکاتش رو بدونید تا سوالش حل بکنید. و بخش آخرم خازنه، بر خازن هم ممکنه مسئله شده بشه. الان بهتون میگم در شروعتون باشه، بسیاری از سوالهای فصل یک رو با نسبت میتونید حل بکنید. ببین شما توی رابطه قانون کولون میخونی که نیروی بین بارها با حاصل ضرب بارها رابطه مستقیم و با مجذور فاصله رابطه عکس داره. پس اگر تو تونستی مثلا یکی از نیروها رو به دست بیاری و تونستی حاصل ضرب بارها رو یا فاصله رو مقایسه بکنی، میتونیم با یک سری نسبت‌های نیروهای دیگه بارها بر هم رو حساب کرد. به هر حال این که نیروی بین دو بار با چی رابطه مستقیم داره و با چی رابطه عکس بسیار بسیار مهم برای حل سریع سوالمون. و همچنین رابطه میدان، خب این رابطه شما میدونید، من خیلی سریع رد بشم بریم سوال بکنیم. کا کیو 1 کیو 2 تقسیم بر آر 2، کیو ها که بار بودن، آر 2 میشه توان دو فاصله هاشون از هم. دوستان عزیز، این اپسیلون صفر ثابت گذردهی الکتریکی خلعه، خلع دارم میگم، و این مقدار کاکی میشه 9 در 10 به توان 9. این ثابت قانون کولون برای خلعه. شما اگر در محیط دیگه باشی، چون اپسیلون صفر بیشتر از این مقداره، کا کمتر از این مقداره، پس یاد باشه این نیروی که من در خلعه حساب میکنم بیشترین نیروی که دوتا بار توی یک فاصله معین بر هم وارد خواهند کرد، که اگه برن توی محیط بعدی قطعا نیروشون کم میشه، که حالا خیلی هم بین کاری نداریم. خب توی قانون کولون یک سری سوال های خاص داریم، با تیپ های متفاوت سوال است که من سعی کردم تو اون حالا وقت محدودی که ما داریم از انواع اونها بیاریم که با هم حل بکنیم. خب تست اول یک تست نکته داره. بچه دقت بکنید، برای این که در یک فاصله معین دو تا بار بیشترین نیرو رو بر هم وارد کنن، اون وقتی که بارهاشون با هم چی باشه؟ مساوی. یعنی شما فرض کنید یک بار مشخص داری، یک بار مشخص داری، میخوای بین دو تا ذره تقسیم کنی که اینها در یک فاصله معین بیشترین نیرو رو بر هم وارد بکنن. این وقتی که بارها نصف نصف باشه، خب نگاه کنید دو تا بار داریم، 2Q1 و Q1، در فاصله R نیروی دافعه وارد میکنن، یعنی اینها هم نامن. چقدر چند درصد از دو رو برداریم، یعنی بزرگه رو، و بدیم به یک، تا تو همون فاصله میخوایم نیرو بیشینه بشه. پس ببین، باید بار هر یک نصف بار کل باشد، یعنی بار جدید یک و بار جدید دو بشه، خب یکی کیوک داره، اونی کم دو تا تقسیم بر دو، 1.5 Q1. خب دوستان نگاه کنید، من میخوام از این بردارم، خب نصف Q1 که بردارم، نصف Q1 بردارم، خب این خواهد شد چی؟ من میخوام برای این میشه 1.5 دیگه، نه؟ پس من باید نیم Q1 بردارم،
باید نیم کیو یک برداریم از کی؟ از کیو دو. خب اگه من نیم کیو یک بردارم این میشه یک کنیم، اونم خواهد شد چی؟ یک کنیم. خب دوستان اگه من نیم کیو یک بردارم از این، یعنی یک چهارمشو برداشتم دیگه نه؟ یعنی یک چهارم بار کیو دو را برداریم، چون یک چهارم دو تا کیو یک میشه نیم دیگه نه؟ نیم کیو یک. پس چند درصد برداریم؟ 25% که میشه گزینه دو. خب پس این نکته داشت، پس برای بار مشخصی بخوایم بین دو تا ذره تقسیم کنیم که بیشترین اف رو بر هم وارد بکنن، حتما باید بارها نصف نصف باشه. خب ببین اینجا نیروی بین دو تا باری که هر دو مثل همان و سه هستن بر حسب فاصله اینه، گفته اف رو در اس آی بگین چنده. خب نگاه کنید، در این فاصله آر منهای 10 نیرو 1/16 اف، در آر بالای 10 اف 25. خب بیام تقسیم کنیم، اینو تقسیم بر این کنیم، تقسیم کنم یا فرق میکنه؟ من میگم 25 روی 16، چون نسبت اینا هم 25 روی 16، من بالا تقسیم بر پایین کردم. دوستان این توان دویه، یادتون باشه نیرو با مجذور فاصله رابطه عکس داره. من با طوری بیمیسم که صورت بزرگتر باشه، پس حتما این آره بلای دهه و اینم آر منهای 10 به توان دو، حتما باید صورت ها در دو سم از مخرج بیشتر باشه. یک جذب بگیر، 5/4 آر بلای ده روی آر منهای 10، آر به دست میاد، به دست بیاریم 5 تا آر، 4 تا آر بیان سمت هم یه دونه آر میشه، 40 تا منفی 50 بیان سمت هم 90 تا، پس آر شد 90 سانتی متر. دوستان عزیز 1/16 اف مساوی با خب آر منهای 10 میشه 80 سانتی. در فاصله 80 سانتی متری دو تا بار سه و سه قرار داشتن. خب 1/16 اف میشه مساوی با نوت تا. دوستان اینو حتما میدونید دیگه، من اگه بارهام میکرو کولوم باشن و فاصله سانت باشه میتونم ضریب رو 90 بگیرم، Q1 ضرب در Q2 روی R به توان 2. چون خیلی تکرار میشه لازمه بدونید بارها میکرو میذارم، فاصله هم سانت میذارم، پس این میشه 90 تا، حاصل ضرب بارها میشه 9 تا 3 تا، فاصله دوستان R منهای 10 R 90 10 تا کم 80 تا به سانت. خب همین 80 ضرب در 80. خب نتیجه F مقدارش پیدا خواهد شد. خب اگه حساب کنم میتونم اینها رو ساده کنم با این 16 رو با 80 و جواب میشه 81. خب این صفر با این صفر بره، 16 با 8 اینجا میشه 1، اینجا میشه 2 تا، این 2 با اینم میشه 40 تا، پس این باید 81 تقسیم بر 40 برام بمونه، میشه گزینه 2. نسبت ها دوستان یادتون نره. خب ببین اینجا اگر نیرو خالص وارد بر Q2 یعنی اینجا از سمت دوباره دیگه باشه 10 جی به سمت بالا، 10 جی نیوتن به سمت بالا بار Q1، دوستان نگاه کنید من میدونم که این Q3 Q2 رو دفع میکنه به سمت بالا، F3 به 2 بردار بخوام بمیسم قطعا میشه جی، چون رو بالا 3 2 رو دفع میکنه، چقدر؟ 90 تا Q1 Q2 6 2 تا 12 تا 6 ضرب در 2 فاصله 3 تا 2 6 سانت 36 تا. خب حساب کنیم این میشه 12 با 36 3 تا پایین 3 تا اونم 90 تا میشه مثبت 30 جی. دوستان اگر برایند دو تا نیرو
که یکیش 30 سمت بالاست شده 10 سمت بالا، نتیجه اینه که Q1 با 20 نیوتن Q2 را به سمت پایین دفع میکند. خب پس باید مثبت باشه که 2 رو به سمت پایین دفع کنه، پس Q2 مون مثبته، Q1 مون مثبته، پس این و این برن. حالا چقدره؟ باید نیرو باشه 20، 20 مساوی با 90 تا. Q1 که ندارم، Q2 رو چند دارم؟ 2.3 توان 2، 9. خب این 9 با این 9، این 20 هم با این 20، خب Q1 هم در میاد مثبت 1 میکرو کولون، که میشه گودنه 1. پس چون برایم به سمت بالا هست، یکی از افهام بزرگتر از اونه به سمت بالا، پس باید 20 رو کم کرده باشه که 10 تا بمونه و 1 باید 2 رو به سمت پایین دفع کنه، علامتش میشه مثبت و مقدارش به دست آورد. خب دوستان، یک نکته بسیار مهم میخوام بهتون بگم به نام نقطه کور. دقت کن، این موبایل من، فرض کنین که اینجا آنتن نمیده، هر کار میکنم من چیزی نمیبینم، معنیش این نیست که اینجا تو این قسمت حالا من زندگی میکنم تو این استودیو آنتن فرستنده موبایل نیست، نه، اونها اثر هم رو در این نقطه خونسا کردن. این نقطه شما موبایل بذارین نذارین، مدلش چی باشه، رنگش، قیمتش، هر چی، اینجا برایند اثر امواج موبایل صفره. من به اینجا میگم نقطه چی؟ کور. حالا تو بحث ما دو تا بار الکتریکی داشته باشیم، در هر نقطه از فضا اینها دو تا میدان، دو تا اثر خواهند داشت، اثر کل برای میشه دیگه، نه؟ ممکنه اینها اثر هم خونسا بکنن، قبوله؟ من به اون نقطه میگم نقطه کور. مهم نیست در اون نقطه کور علامت و مقدار بار چی باشه، مثل این گفتم موبایل مهم نیست. خب این نقطه کور همه تون میدونید اگر دوتا بار همنام باشن اون نقطه کور بینشونه، اگر ناهمنام باشن خارج از اونهاست، ولی در هر دو حالت نزدیک به بار کوچکتره. خب نقطه مهم که دارم یادتون باشه، نسبت بارها با نسبت فاصله بارها تا نقطه کور مجذور توان دو برابر است. این مهمترین نقطه نسبتی است که من میخوام استفاده کنم. اگر نسبت بارها رو من داشته باشم توان دو برسونی میشه نسبت فاصله، یا اگر نسبت فاصله ها رو داشته باشی جذب بگیری میشه نسبت بارها. خب نگاه کن، گفته اندازه نیروی خالص وارد بر کیوسه چیه؟ صفره. یعنی اینجا موبایل ما آنتن نمیده، اینجا نقطه چیه؟ کوره. پس ببین Q1 به Q2 چون نقطه کور بینشونه حتما همنام بودن، همنامن، پس 3 و 4 بره، این نسبت خواهد شد فاصله R1 به R2 به توان 2. نسبت بارها با نسبت مجذور فاصله هایشون تا نقطه کور 1 دقیقا مساوی با R1. از بار 1 تا نقطه کور 2 سانته، از بار 2 تا نقطه کور 6ه. خب 1/3 به توان 2 میشه 1/9 مثبت میشه گزینه 2. اینو من آوردم سوالو فقط برای اینکه اون نقطه کور رو به شما بگم که این نسبت بارها و فاصله توان 2 دقیقاً با هم برابرن. اگر نسبت بارها رو داشتی نسبت فاصله ها رو داری و برعکس. خب بریم از این نقطه بسیار مهم استفاده کنیم توی سوالمون. خب بریم اینجا دوستان، در فیزیک تقارن موج میزنه، لطفاً از تقارن و نسبت ها استفاده کنید تا جایی که میتونید.
از تقارن و نسبت ها تا جایی که میتونید استفاده کنید. نسبت ها چیه؟ تو هر فرمول فیزیکی بعضی از کمیت های اصلیمون با کمیت های فرعی ها به هر حال یک سری روابط رو با هم دارن، یا رابطه مستقیم یا رابطه عکس با خودش یا با تواندش رابطه عکس که فراوون داریم. این یک. دو، تقارن. در کتاب فیزیک 11 هم آخر فصل یک تو تمرینات یک شکلی شما دارید، یک شکل به ظاهر شلوغیه، از شما خواسته چی به دست بیارید. بسیاری از این مقادیر به خاطر تقارن قابل حذف و صرف نظر کردنه و برای پاسخ به همچین سوال بسیار شلوغی اگر حواستون باشه کار زیادی نخواهیم داشت. نمونهش نگاه کن، گفته برایند نیروهای وارد بر Q4 چیه؟ صفر. تا برایند صفر شد یعنی اونجا نقطه کوره. خیلی ببین، من میگم اگر اینجا نقطه کوره، ما سه تا آنتن داریم، این دو Q4 هر چی میخواد باشه. گفتم تو نقطه کور مهم نیست که باری که گذاشتی مثبت منفی، کوچیک بزرگ مهم نیست. فرض کن مثبته، 2 4 رو دفع میکنه، 1 4 رو دفع میکنه، فاصله هاشون یکیه. من از تقارن استفاده میکنم، میگم اگر این دو نباشه انگار اینم دوتاش نباشه، پس این میگیرم 2 دیگه. نه، این ساختمانی که ایجاد کردم با ساختار قبلیش فرق نمیکنه، چون به هر حال حساب میکنم دو تا از این با دو تا از این در نقطه 4 اثرم خونسا میکنن، پس انگار اصلا نیستن. یعنی من یک مسئله با 4 تا بار تبدیل کردم به تعداد کمتره. حالا ببین، این شد نقطه کور. برای چی؟ برای کیو پریم و کیو سه. چی داریم؟ نسبت بارها با تواندوی نسبت ها. پس بنویسیم 2 به کیو سه که ندارمش، قبوله؟ چه مصاحب فاصله از این کیو پریم تا نقطه کور 10 سانته، اینم 10، از کیو سه تا اینجا 20 و 10 تا 30 سانته. خب تواندو میشود 1/9. پس کیو سه باید اندازشی باشه 18 باشه. علامتش مگر این نقطه Q4 بین این کیو پریم و کیو سه نیست؟ چون کیو پریم من مثبته، پس این باید همنامش باشه، یعنی باید این مثبت 18 باشه که میشه گزینه 1. بچه 18 سال به بالا نگاه کنن، مثبت 18. خب پس ببین، من با تقارن و با این نقطه کور تونستم این سال جزء سالهای دشوار محسوب میشم، ولی نه برای من شما که میخوایم اینها رو با تقارن نسبت حل بکنیم. پس تا جایی که ممکنه اونهایی که اثر مشابه میذارن رو با هم حذف کنید، یا که بخشی از اینها با هم مشابهت دارن اینها رو میتونید با هم حذف کنید. خب بیایم سال بعدی، تست سراسری 99. اگر بچه ها این نقطه کور رو میدونستن، این سوال سخت جزء سوال های خیلی ساده براشون تلقی میشده. دوستان دقت کنید، من برای نقطه کور گفتم اگه دو تا بار داشته باشی، برای نقطه کور نسبت بارها با توانده فاصله تا همونجا یکیه. حالا هرگاه سه بار الکتریکی در تعادل باشند، دو تا نتیجه میگیرم. شما فرض کن این بار 3، بار 2 و بار 1 طوری هستن اندازه و فاصله که هر کدومشون نگاه بکنید برایند نیروهاشون صفره. وقتی که هر کدوم برایند نیروهای وارد بهش صفره، یعنی چی؟ اون بار در نقطه کور دوباره دیگه است. خب پس من میگم دستورد اولم، هر بار در نقطه کور دو بار دیگر است. قبول؟ قبول. و چون این بار بین
حالا اسمش هر چی میخواد باشه، Q1 باشه، 2 باشه، 3، هر چی میخواد باشه، بین این دو بار یک وسیع قرار گرفته و تو نقطه کور هست، یا به عبارتی چون نقطه کور این دو سمت ها، دو سمت دو طرف پار خطم در بینشون افتاده، حتما این دوباره دو طرف باید هم نام باشن، یا مثبت باشن هر دو یا منفی، و بار بین باید خلاف اونها باشه. پس ببین، بار بین باید خلاف علامت دو بار دیگر باشد. این نکته است که باید بدونید. اگر سه تا بار در حال تعادل هستن، هر کدوم نقطه کور اون دوتای دیگه است، و حتما باید این دوتا سمتی مثل هم باشه بارشون، و بار بینم خلاف اونها باشه. خب ببین، گفته Q3 به Q2، Q3 به Q2، اینها قطعا همنام نیستن، نه همنامن. بریم یک و سه رو حذف کنیم، تمام. خب و چی میدونیم؟ ما میدونیم که باید این نسبت ها، نسبت بارها و فاصله ها جور در بیاد دیگه، نه؟ خب ببین، گفته Q1 منهای 9 چارم Q2 باشه. خب من دوست دارم Q1 رو بگیرم منفی 9 مثلا، Q2 رو بگیرم مثبت 4، نسبت اینها میشه منفی 9 چارم. دوستان در تست های پارامتری مهم نیست اون بارا چند باشن، هر چی دوست داری بگیر، ولی خب میگم ساده که تو محاسباتمون باید دچار اشکال نشیم. خب نگاه کن، من گرفتم اینو 4، اینو چی؟ 9. اینجا نقطه کوره، اینجا نقطه کوره، پس باید اون نقطه کور که گفتم بهت رعایت بشه. یعنی چی؟ باید Q1 به Q2، Q1 به Q2 بشه فاصله 1 تا نقطه کور، یعنی R به علاوه X، به 2 تا نقطه کور، یعنی X به توان 2. من Q1 و Q2 نسبت شو دارم 9 به 4، مقدار میداریم، جذب بگیر، R به علاوه X به X میشود 3 به 4. از اینجا ببین، 3 تا x اینجا دارم، 4 تا اینجا، بیان سمتم میشه یه دونه x. قبوله؟ خب xمون چی میشه اینجا؟ نسبت چی بچیری خواسته بود؟ بله. خب پس ببین، من میگم چون این Q3مون نقطه کور این دو تا هست، نسبت Q1 به Q2 که من نوشتم، Q2 باید باشه نسبت فاصله از بار 1 تا این آخر R بر X. خب این 2 دیگه، نه؟ من جز گرفتم. خب بعد X هم حساب کنم خواهد شد 2 تا R. بعد چی از من خواسته حاصل؟ X آروم. خب معلومه که X آروم جواب میشه چی؟ 2. و من چی رو حذف کرده بودم؟ مثبت ها رو. تو نسبت فاصله فقط این دو مونده که میشه گزینه 4. ببین، میگم این تست به لحاظ بخواد آدم مثل تست تشریحی که حالا توی 11 بچه ها میخوندن حل بکنید، واقعا تست دشواریه، اما بشناسید تست رو و از نسبت ها استفاده بکنید، کاری واقعا نداره. پس لطفا چشم ها تیز برای دیدن همچین سوال نقطه کور. خب بریم اینجا ببین، سه به دو شد، من درست کردم. خب این تستایی که حل کردیم برای وقتی که بارهامون توی خط راست باشن، میتونن بارها تو سه رأس مثلث باشن، در چهار رأس مربع باشن، دور تا دور دایره باشن. من از همش آوردم حالات مختلف، دقت کن. سوال چی گفته؟ 4 تا بار داریم در قسمت‌های مختلف، مثلث اسم برد مهمه. اگر برایند نیروهای وارد بر Q3 چی باشه؟ 0 حاصل علامت داره، باید حذف کنم. دقت کن.
این دوتا که مثل همن، فرض میکنم نیروشون بر این Q3 دافعه باشه، یعنی Q3 با Q1 هم علامت باشه، باید 2-3 رو جذب کنه که برایند اینها که سمت بالا هست افتفری مثلا با F2B3 برابر بشه. Q1 اومده 3 رو دفع کرده اما 2-3 رو جذب کرده، پس نباید علامت 1 و 2 مثل هم باشه، پس این نسبت یک عدد منفیه، پس من 1 و 3 رو باید حذف کنم. خب این از این. و چی؟ باید F1 به 3 ضرب در رادیکال 2 بشه F2 به 3. این از کجا آمد؟ این دوتا مثل همن، این F1 اینم F1، عمود بر همن، دو تا نیروی مثل هم عمود بر هم، برایندشون میشد رادیکال 2 ضرب در یه نیرو، همون آ رادیکال 2 معروف که شما برای وتر یک مربع یا قطر مربع در نظر میگیرید. خب پس این از این. نتیجه دوستان، فاصله ها رو زل ها رو من نداده، من هر چی دوست دارم میگیرم، میگم این باشه 1، این باشه 1، این باشه 1، این میشه رادیکال 2. چرا؟ چون این مثلث متساوی ساقینه، اینم که عمود بگیرم، پس این زوایا مقادیر براتی میشه اینا رو گذاشت. خب دقت کنید، F1 کا اونم کا دارم نمیمیسم، Q3 نمیمیسم، پس فقط میشه Q1 تقسیم بر از 1 تا 3 به توان 2، رادیکال 2 به توان 2 که بعد 1 خواهد شد، ضرب در رادیکال 2 مساوی با اون سمت Q2 فقط داریم، فقط Q2، Q3 هست شد، بعد فاصله که من 1 گرفتم اینم 1 به توان 2. دوستان دقت کنید، حالا چیت من چی خواسته؟ Q1 به Q2، Q1 تقسیم بر Q2. خب این خواهد شد چی؟ رادیکال 2 با 1 رادیکال 2 میره دیگه، نه؟ میره بالا میشه رادیکال 2، پس نسبت منفیه، حاصل رادیکال 2، پس میشه گزینه 4 منفی رادیکال 2 و تمام. ببین من نرفتم x بذارم، اونم x باز رادیکال 2 x، x اصلا مونه چی باشه، من 1 گذاشتم خیلی راحت، فاصله چه در اومد 1 و اونم که رادیکال 2. خب این از سوال‌های معروف و سخته، این دشواره، اما دقت کنید اگه تمرکز داشته باشید و دقت و اصول ریاضی رو بدونید کاری واقعا نداره. اصول ریاضی چیه؟ ببین ما در نقطه Q1 دو تا نیروی 3 به 1 و 2 به 1 داریم که برایندشون گفته این باشه، برایند نیروهای وارد بر Q1 از سمت دو بار 9. از من چی خواسته؟ Q1. اصول ریاضیمون چیه؟ 1. هر بردار برایندی بین دو برداره، پس این اگه براینده ما یه بردار باید اینجا داشته باشیم، من با آبی رسم کنم اینو چه خاص باشه، قبوله، یکم اینجا داشته باشیم، درسته؟ پس قطعاً باید بار 3 که مثبته بار 1 رو جذب کنه، پس باید Q1 منفی باشه. به همین راحتی من 2 و 4 رو می‌ریزم، قبوله؟ برایند دو تا بردار باید بین دو بردار باشه، پس من طوری رسم می‌کنم که اون بیفته بینشون، پس این میشه F3 به 1، این میشه F2 به 1. خب نیا کن، اگر این باشه برایند، یه بردار از این وره، یه بردارم اینه، این بردار دقیقا F3 1ه و این بردار F چیه؟ F2 به 1. دقت کن دوست من، 45 45، کلش 90، پس این 90 درجه است،
این زاویه رو گفته چند بگیر؟ 60. پس این چیه؟ سی. در این مثلث قطعا این نصف وتره. وتر کدومه؟ همون نوعی که داده. پس این 4.5 نیوتن است. تمام. این مثلث گفتم اصول ریاضی، مثلث هر، ببین هر دو بردار و برایندشون تشکیل یک مثلث میدن. هر دو بردار و برایندشون تشکیل یک مثلث میدن. چطوری؟ من کافیه اون متوازی الاضلاع معروف رو رسم بکنم. خب اینو بردار بذار اینجا، پس این بردار و این بردار و برایندشون اینها تشکیل چی میدن؟ مثلث. این مثلثی که من توی شکل دارم قابل زاویه است و میتونم از اون زوایا سینوس، کوسینوس یا تانجانت استفاده بکنم. خب دوستان از اینجا 4.5 میشه 90 تا کیو 1 داریم، نه کیو 2 داریم، نیم فاصله داریم، بله دو تمام دو 100 تا. نتیجه بریم ببینم چیکار میکنیم. نیم ضرب در 90، یا این صفر رو با این صفر بزنم، نیم ضرب در 9 میشه 4.5. 4.5 اینور با 4.5 بره یه 10 پایین خوشگل میمونه. پس این کیون میشه 10 تا. از قبل تعیین کردم که باید چی باشه؟ منفی باشه. پس گزینه 1 درسته. دوستان من یه دونه از این آوردم، ولی شما تو سوالها بسیار خواهید دید. کافی همین کاری که من کردم، بگید که باید دوتا بردارم چه میدان، این ممکن اصلا میدان بده فرق نمی کنه، عادتمون همینه. گفتم سواله نیرو و میدان بسیار شبیه هم حل داشت. میدان داده اصلا که میدان برای اینجوریه، پس دو میدان دو سمتن، برید بین اون دو نیرو اینجا یا دو میدان دو سال میدان یک مثلث درست کنید. ممکنه مثلثتون اون 37 درجه 53 بشه، 3 4 5. برایتی آب خورده میشه اف رو براین یا هر چی حساب کرد. یه مثل اینجا قامزایی بده 36 و 90 که میتونم خیلی سریع اینا رو حساب کنم. خب بریم بعدی. اینجا در کتاب بچه ریاضی آخر فصل یک سوالی هست، چون اونجا اومده معنیش این نیست که به درد تجربه ها نمیخوره، برانگیریه، هیچ کاری نداره. گفته چیم؟ 4 تا بار داریم، برایند نیروهای وارد بر ذره باردار Q2 کجاست؟ اینجا چنده؟ صفره. Q تقسیم بر Q کدام است؟ این یک نکته داره بچه ها. اگر اون سوال حل کرده باشن بچه ها میدونن که در این مربع Q اینجام کیو، اگه بخواد اینجا نقطه کور باشه حتما باید این بار کیو منهای دو رادیکال دو برابر بار چی باشه؟ کیو. شما در دو سر یک قطر بارهای مثل همه کیو کوچیک داری، در سر قطر بعدی اگر همچین باری قرار بدی در رأس آخر که بار نداشته باشیم یا بخوام نقطه کور اونجا واقع بشه، حتما برایند هم میدان ها هم نیروها صفره. خب این خودش تست بود، تست چند سال قبل بوده، نمیگم 20 سال قبل، همین 30 سال قبل بوده. خب نگاه کن ساختار رو، نگاه کن دوست عزیز، باید Q4 منهای 2 رادیکال 2 برابر Q3 باشه. پس منهای 1/2 Q باید منهای 2 رادیکال 2 ضرب در Q باشه. معنیش اینه که خب Q بزرگه به Q کوچیکه، ضرب کن منفی با منفی بره 4 رادیکال 2، نسبت باید مثبت باشد، مثبت و 4 رادیکال 2 هم باشه که میشه گزینه 2. بخوای اثبات کنی، اگه دنبال اثبات هستی، من میگم این کیو و این کیو مثل همن، فرض کنم اینو دفع میکنن جفتشون، پس این باید جذبشون کنه. همینجا میگه که بار کیو 4 باید علامتش با کیو 3 و کیو 1
خلاف هم باشه، خب این خلاف هم، و باید این دوتا با هم که میشه مثلا F رادیکال دو با F چهار چی باشه؟ برابر. بنویس مقادیر رو، حساب کتاب کن، به همین نتیجه آخر خواهی رسید. خب بریم بعدی. تقارن، این مشابه اون سوالی که گفتم تو کتابتون هست، با تقارن باید بتونیم سوال حل بکنیم. چی گفته؟ هر کدوم از بار کیو هامون دو هستن و کیو پریم ها منفی چارن. گفته سه تا داره، شاید دو، چار، شیش. برایند نیروهای وارد بر بار کیو صفر که یکه و در کجاست؟ تو وسط. چنده؟ دوستان تقارن ببین، اثری که این بار و این بار در نقطه وسط روی کیو صفر میذارن مثل هم است، خلاف هم، پس حذف میشن. کلی از اینها حذف میشن. این مثل این عمل میکنه ولی خلاف، این مثل این عمل میکنه ولی خلاف، اما این مثل این عمل نمیکنه، پس بذاریم باشن فعلا. این کیو پریم مثل این عمل میکنه، این مثل این عمل میکنه، این کیو هم مثل این عمل میکنه، همشون رفتن. فقط چی مونده؟ یه منفی دو کیو، یه چی؟ کیو. اگر منفی دو کیو این بار رو به سمت خودش میکشه، این به سمت راست دفع میکنه، پس من میگم مثل اینه که من سه کیو اینجا داشته باشم، شش سانت هم فاصله چون شا بزرگ است، و اینجا هم چی باشه؟ کیو صفر. گفتم چون اثر کیو و دو کیو منفی دو کیو جمع میشه با هم، انگار شما سه کیو داری و در فاصله شیش. خب چی گفته؟ نیرو مساوی با 90 تا. خود کیو چنده دوستان؟ دو. خب این سه کیو، پس 6 تا میشه، 6 ضرب در بار وسط، گفته یک بگی ضرب در یک، و اما فاصله، فاصله این بار تا وسط اون شا بزرگه است، یعنی 6 توان 2 36. خب این حاصل چی میشه مقدارش؟ بله زبدین کیو دو سه دوتا میشه شیشتا، این درسته، همشون رفتن همه با هم. خب میشه شیشتا. جواب چند میشه دوستان؟ حساب کنیم. نوت تا کیو یکم میشه سه کیو، اونم که داریم سه تا شیشتا، شیش نوت تقسیم بر شیش 15 دیگه نه؟ بله. پس میشه گزینه 3. ببین با تقارن تونستیم یک سوال وحشتناکی رو که این همه بار و نیرو هست رو سریع قلقم کنیم و برسیم به فقط دو بار. باز اینجا هم سادهش کردیم، نرفتیم باز دو تا نیرو حساب کنیم. گفتیم چون اثرهاشون با هم جمع خواهد شد، انگار ما سه کیو داشته باشیم. دوستان تنوع تست های نیرو و میدان بسیار بسیار زیاده، یعنی شما میتونید تا صبح هم تست حل کنید که تست ها مثل هم نباشه، ولی الگوشون یکیه. الگوی حل سوالای نیرو اینه که شما یه فرمول اصلی داری، یک کا کیو یک کیو دو آر دو، دو یه جهت داری، همنام ها نیروهاشون دافعه است، نا همنام جاذبه. این اصول کلیمونه. محاسبات داریم، شما برای تعیین برایند باید نیروها رو بشناسین، جهت هاشون و مقادیرشون رو ببینین که چه حالتی، هم جهتن، خلاف همن، فیثاغورس، اون مثلث ها به درتون میخوره. بر هر ریاضیاتشون بشناسید و نسبت تقارن. دوستان عزیز نسبت ها رو جدی بگیرید و تقارن، و خیلی سریع برید سوال رو حل بکنید. میدان، هر بار در نقاط اطراف خاصیت درست میکرد به نام میدان، بگذاریم رابطه تعریفه، اما این فرمول میدان ناشی از بار کیو در فاصله آر از خودشه. جهت میدان یادتون هست دیگه، بر بار مثبت خارج میشه. اگه من بار منفی بذارم در هر نقطه به سمت
خودشه. پس اگه میدان به سمت نقطه بود اونجا بار منفیه، اگه از اونجا داره میاد بیرون شعاعی میشه بار مثبت. ببین همش همینا، یه فرمولی تغییر جهت، یک تعیین جهت، ولی داستان زیاد داریم. بسیار بسیار گفتم تستا متنوع، ولی اصولشون مشخص خواهد بود. خب کاک همون کای قبلی، بریم به اولین سال. دوستان یادمون باشه میدانی که یه بار در نقاط اطراف خودش درست میکنه با اندازه خود بار رابطه مستقیم داره. پس اگر یک باری شد دو برابر، میدان میشه دو برابر، نصف شد نصف. بالاخر 25% افزایش یافت، یعنی اگه 100 بوده بشه 125، پس میدان 125 صدم یا 5 چهارم زیاد میشه، میشه برابر دیگه نه؟ خب یا فاصله، اگر فاصله بشه نصف، میدان بیشتر میشه چون فاصله کم شده دیگه نه، 4 برابر میشه. اگه فاصله شد دو برابر، میدان ضعیف میشه، توان دو میشه 1 چهارم دیگه نه؟ خب ببین اینجا در 10 سانتی متری میدان ایه، چند سانتی متر از بار دور بشیم، دور شده میدان ضعیف خواهد شد. تا بزرگی میدان 36% کاهش یابد، یعنی اگر، یعنی اگر 100 36 تاش کم بشه 64 صدم. پس نکن میگم 64 به 100 باید بشه توان دو برای چیا؟ فاصله. خب ما اگر اینو بگیریم مثلا 10 سانت، قبوله، اینو بگیرم 10 سانت، این میشه 10 به علاوه ایکس دیگه نه؟ من دور شدم، من با طوری بمیسم که به هر حال این پایین مخرج ها دو بیشتر از بالا بشه، مخرج ها بیشتر، صورت ها کمتر بشه. خب یه جذب بگیر، یه جذب بگیر، اینجا میشه 8 تا، اینجا میشه 10 تا، اینجا میشه 10 تا، این میشه 10 به علاوه ایکس. خب حساب کنیم، این 100 تا میشه، این میشه 80 به علاوه 8 ایکس. خب بیاد 20 تقسیم بر 8 ایکس میشود 2.5. پس من اگه 2.5 سانتی متر دورتر برم این اتفاق خواهد افتاد. نسبت ها میخوای بنویسی، خیلی واضحه، سمت چپ صورت کوچیکتره، پس شما یه 10 داری، یه 10 بالای ایکس. خب معلومه که با 10 بالا بذارید 10 بالای ایکس پایین، که اون نسبت ها یکی در بیاد. خب اینجا نیروی وارد بر بار کیو در میدان الکتریکی ای از سمت میدان اف. خب یه خلاصه درس. دوستان میدونید، برای تکرار میگم، اگر میدان سمت راست باشه و ما بیایم یه بار مثبت بذاریم بر بار مثبت، در جهت میدان نیرو وارد میشه. اما بیام همینجا یه بار منفی بذارم بر بار منفی، در خلاف جهت میدان نیروی باز هم کیو ای. این دوستان قد مطلقا این علامت گذاشته نمیشه. پس بر بار مثبت در جهت میدان، بر بار منفی در خلاف جهت میدان نیرو وارد خواهد شد. بیم سال چی گفته؟ من میگم فرق میدان ای به سمت راست بوده، ما یه بار کیو گذاشتیم اینجا، از سمت میدان اف وارد شده، فرض کنیم اف هم به سمت راست وارد شده. اینها اصلا مهم نیست که من فعلا جد چی بگیرم، اما گفته که میایم در یه میدان ای پریم که جدشو فعلا نمیدونم کدوم سمتیه، یه چی میذاریم؟ یه بار منفی دو کیو میذاریم. خب این منفی دو کیو نیرو شده چی؟ یک چهارم اف. مگر من اف رو به سمت راست نگرفتم؟ این پس به سمت چیه؟ چپه و اف چهارمه. خب نیا کن، بار منفی، میدان باید خلاف اف باشه، پس ای پریم باید به سمت چی باشه؟ راست باشه. یعنی اینا همجهتن، همجهت شدن، پس 3 و 4 بره کنار، 3 و 4 بره کنار. خب چه خبره؟ نیا کنید، بار بزرگتر شده، نیرو کمتر شده، پس قطعاً باید ای پریم از ای چی باشه؟ کمتر باشه. ببین بر بار بزرگتر
نیروی کمتر وارد کرده پس خیلی ضعیف بوده دیگه، نه بر بار بزرگتر نیروی کمتر، پس باید ای پریم از ای کمتر باشه، یعنی چه گزینه دو؟ هشتم نمیخوام به دست بیارم، میخوام به دست بیاریم. خب بار شده دو برابر اف شده یک چهارم، پس کلن خواهد شد هشت، یک نسبت هشت خواهم داشت که میشه گزینه دو. نیازم به محاسبه نیست، میگم با همین نسبت ها اینها واقعا میشه سوال رو حل کرده. خب این تست کی بوده؟ 98. تستش هیچی نداشته غیر از محاسبات. ببین این گفته بارمونه، نیرو اینه، اما چی خواسته؟ میدان. ما چی میدونیم؟ میدونیم که میدان میشه نیرو تقسیم بر بار. خب مساوی با دو. نیرو ده و هشت، چارده و چار. این وقتی که این گزینات اینقدر خوشگل و تمیز صحیح در اومده، مجبور طراح سال این مؤلفه ها رو همون ظریف های سه و چار بده. مطمئن باشو قطعا اینها ظریف های سه و چارن. این اگه حساب کنم میشه سه تا سه و شیش تا، نیا کن سه سه تا نه تا، سه در شیده هم یک و هشت کلن داش. پس اینم چهار تا سه و شیش تایه و حاصل باید پنج تا سه و شیش تا باشه. پنج تا پونزه تا، قبوله؟ سه و شیش، بله. خب میشه پونزه تا، پنج در شیش تا میشه سه تا، میشه هیجده تا. نسبت چند میشه؟ نو، پس بودیم باشه، تو من چیزی ندارم دیگه، نه؟ قبوله؟ پس نیروی وارد بر بار باید باشه 5 تا 3 و 6 تا که حساب کردم، تقسیم بر بار کنم خواهد شد مقدار میدان که شد 9 در ضرب توان 3. باز هم میگم لطفاً با این مثلث 3 و 4 و 5 و کلاً اون فیثاغورسی ها آشنا باشید و هر جا گفتم این آی جی مؤلفه میده، اول برو سراغ کوچیکه تقسیم بر سش کن ببین ضریب چند میشه. ضریب که پیداشون 3n 4n 5n خیلی سریع میشه تعیین کنی. خب ببین اینجا تست 99 تست بسیار مفهومی قشنگ اما ساده. چی گفته؟ هر کدوم از این بارها در محل بار بعدی میدان درست کرده. ببین گفته اینها علامتشون با هم فرق میکنه. خب من میگم اینو میگیرم منفی، اینو چی؟ مثبت. فرقم نمیکنه کدوم منفی بگیرم کدوم مثبت رو، من اینو گرفتم مثبت منفی. حالا ببین میدان یک در این نقطه به سمت خودشه. چرا؟ چرا؟ چون بارش منفیه. میدان دو در این نقطه ازش دور میشه به این سمته، اینم میشه ایه چی؟ دو. اینها هم جهت شدن، پس برو چار و سر اصف اینها هم جهتن، هر دو به سمت چپن. خب نیا کن فاصله هاشون یکیه. بار دو چون بار دو چهار برابر یکه، قطعا میدان ناشی از دو هم چهار برابر چیه؟ یکه. پس میشه گزینه دو و تمام. تست بسیار ساده از چی؟ نه نسبت که بار بزرگتر میدان بیشتر با همون ضریب، و اینکه جهت میدان برای بار مثبت ازش خارج میشه برای بار منفی بهش وارد میشه. 99 باز هم از نسبت میخوام استفاده کنیم. چه نسبتی؟ اندازه میدان در 30 سانتی متر یک باری انقدره. چقدر؟ این مقدار کمتر از اندازش در چیم؟ 10 سانتی متری. دقت کن بی من میتونی سخت حلش کرد و خیلی سخت حلش کرد. من چیکار میکنم؟ من میگم فاصله 30 بوده، حالا چند شده؟ 10. آیا فاصله یک سوم شده یا نه؟ پس میدان در نقطه جدید یک نهم میدان چیه؟ قبلیه. خب پس چقدر کم میشه؟ 8 نهم. من میگم
تغییر میدان 8/9 مقدار اولی است. یه بار دیگه میگم، من میگم اینجا رو E1، اینجا رو میگم چی؟ E2. آیا E2 1/9 E1 هست یا نه؟ بله. چرا؟ چون فاصله شده 3 برابر. پس چقدر تغییر کرده؟ به اندازه 8/9 مقدار اولیه. خب سوال گفته این چقدر باشه؟ 1/6 × 10^4 می شود 8/9 ضرب در E1. خب این 8 با این میشه 2/10 ضرب کن، پس E1 من در میاد 1/8 × 10^4. قبوله؟ این هست. حالا چه گفته؟ میدان در 1 متری ذره، میدان در 1 متری ذره چقدره؟ خب نیا کن، من میگم توی من اینو 1 باید میگرفتم، بعد این 1 این 2، چون نسب دستان گرفته بودیم. ببین ما در 10 سانتی متری میدان به دست آوردیم اینقدر، در 10 سانتی متری میخوام در چی حساب کنیم؟ در 1 متری چند برابرش؟ 100 سان 10 برابر چیه؟ آره درست شد. خب پس باید اگر فاصله شده 10 برابر، میدان الکتریکی بشه چی؟ بگید 1/100 دیگه نه؟ پس میگم چون R3 10 برابر R1، پس میدان در اینجا 1/100 میدان اول باشه. خب 1/100 بوده، این ضرب کن میشه 1/100 1/8 × 10^4 و این 180 و گزینه 3. ببین من نسبت دارم استفاده میکنم، شما بخوای بنویسی E2 میشه E1 منهای مثلا این مقدار و اونها رو پر کنی و به دست بیاری، قطعا زیاد طول میکشه. پس یادون بمونه میدان با R2 رابطه عکس داره، R هر تغییر کرد به سرعت و بشه سریع میشه، اینو رابطه های بین E1 و 2 تفاوت هاشون بس به هم مثل این سوال رو به دست بیاری. خب دوستان تا اینجا خسته نباشید، اگر سوالی هست لطفا بپرسید وگرنه من ادامه بدم. اگر سوالی هست بپرسید وگرنه من ادامه بدم. اوکیه. آقا فرهاد مهاجری استقلالی حالا چطور، خوبی؟ آقای مهاجری حالت خوبه؟ ها عالی هستین دیگه، روبرا شدیم مثلین که نه؟ خدا بهتون صبر بده انشالله درست میشه. خب شیرینی نمیشه، خب چکار کنم، اگه کلاس حضوری بود واقعا بهتون شیرینی میدادم، البته به تویی که خورما میدادم بقیه شیرینی به تو خورما. خب دوستان بریم سراغ سال 99 خارج از کشور. از کیک کارت زدن شیرینی شده. خب بریم دوستان نگاه کنید، گفته که شما با توجه به نمودار توی کتابتون هست، یعنی اینکه من این سالا رو انتخاب کردم یا خود 99 هم این سالا برده. الان بهتون میگم دوستان عزیز، دوستان گل، دوستان صمیمی، دوستان نمیدونم آقا بالا سر ما، آقای سر ما، چی بگم احمدشون که باور کنن، تو رو خدا هر کی رو میپرسین به جان هر کی دوست دارین، در کتاب‌های فیزیک یک سری شکل‌های نمودار مسئله است، تمرین حل شده و حل نشده است، لطف کنید اینها رو جدی بگیرید، هر کدوم ممکنه مبنای طرح سوال باشه. فراوون هم دارین، کنکور برگزار میشه، بعد میایین ورق میزنین یک هفته بعدش اگه حالش باشه، حرسش باشه، و میبینین که واقعا من دارم درست میگم
و خیلی از اونایی که تجربه کنکور دارن سالها دارن با کنکور زندگی میکنن، هر سال مثل شما میان زیر دست ما، هی بهشون میگیم و گوش نمیکنن. لطف کنین توی این دوره، همین آزمون هفته بعد که فیزیک دارید، یک بار مردانه و جانانه بنشینید و کل کتاب فیزیک رو یک ورقه بزنید، یه نهایی خیلی خوب 20 بگیرید، کتاب بخون، بعد برو چند نمونه سال نهایی هم حل کن، نمرات میگیری. ولی میگم با نگاه به کنکورم بخون. شما مطمئن هستم که خیلی از شما تا حالا دست به کتاب نزدید، هستن توی شما گروهی، لطفاً ضرر نکنید. خب ببین جا، ببین گفته کیو و آر چقدره؟ آریک البته نکن، من فاصله رو دارم با میدان. چی میخوام دیگه؟ کیو دیگه پس به دست میاد دیگه، نه؟ براتی آب خوردن کیو قابل محاسبه هست. میگم 18 در 10 به توان 7 که اینجا باشه میشود 9 در 10 به توان 9 کیو که ندارم، فاصله 5 سانت، 25 سانت هم که منفی 4، نتیجه خب حساب کنیم دوستان، این 18 با 9 به من یک 2 میده، این دو با 25 ضرب کنم به من 50، یه 5 میده. پس حذف کنیم، من ادامه دیگه ندادم، من دیگه ادامه ندادم، گفتم بار من باید توش 5 باشه، پس یا گزینه 1 یا گزینه 2، این هستی. خب اول فاصله نگاه کن، من میگم 18 به 1 و 125، نسبت اینها میشه چی به چی؟ خب آر یک بزرگتره به 5 که کمتره، کلن به توان 2، قبول داری یا نه؟ نسبت میدانها با مجذور فاصله رابطه عکس داره. خب من 18 نوشتم به 1 و 125، 10 به توان 7 پرید رفت دنبال کارش، خب میخوام آرها بنویسم، خب معلومه که باید بزرگر بالا بنویسم کوچکر پایین، چون این بزرگتره. 18 روی 1 و 125 16 برابر میشه، یه جذر بگیر، آر 1 به 5 میشه چی؟ 4. پس آر 1 با چی باشه؟ 20. کدوم 20 داره؟ گزینه 2. تمام، نرو الکی حساب کن، وقتی ضریب 5 داری تو گزینهات و 25 داری برای فاصله برای بار، دیگه 5 در بیاری 500، 5000 یا 50 فرقی نمیکنه، این دوتا رفتن، چون اون 10 و 20ش فرق میکنه، برو اون حساب کن، مشخص میشه دیگه. پس میشه جواب من گزینه 2 و تمام. بریم بعدی. سوال خیلی خوبیه، دوستان دقت بکنید، ما در بحث میدان الکتریکی هم نقطه کور داریم. ببین اینجا گفته برایند نیروهای وارد بر کیوسه از سمت دوتای دیگه چیه؟ صفره، یعنی اینجا میشود نقطه کور. دوستان گل، اگر من نقطه کور داشته باشم، نسبت فاصله ها به توان 2 با نسبت بارها یکی بود، یعنی چی؟ یعنی Q2 که ندارم به Q1 خواهد شد آر از 2 تا 3، آر از 1 تا نقطه کور که 3 به توان 2. Q2 من مجهولم، Q1 من 2، فاصله 2 تا 3، 20 20 40 تا، فاصله 1 تا 3 20 تا، توان 2، 2 برابر توان 2 4، 4 دو تا 8 تا، پس بار 2 میشه چی؟ 8 میکرو کولون. علامتش اما، مگر نقطه کور 3 خارج از فاصله 1 و 2، پس Q1 و Q2 مخالف علامت هستند، پس Q2 باید منفی باشد، درست؟ حالا خیلی خوب، این فعلا بخشی از داستانه که با نقطه کور سریع حلش کردیم. اگر این نقطه کور باید نباشی بخوایی
حلش کنی همونطوری تشریحی، خب قطعا خیلی طول خواهد کشید. ادامه داستان رو با رنگ دیگه میمیسم. گفته است میدان در نقطه B چقدر است؟ این منفی، مثبت، مثبت. این دوتا مثبت در این نقطه میدان سمت راست دارن و این سمت چپ داره. پس من میگم 9 در 10 به توان 9. هر سه تا میدان اینو دارن، 10 به توان منفی 4، همشون سانتی متر ته تو مخرج 10 به توان منفی 4 هم دارن. من کافیه فقط کا، ببین من کا نوشتم، کیو تقسیم بر آردو، اتو آرداشون اون 10 به توان منفی 4 رو آوردم بیرون. من اصلا وقت ندارم که بیرم سه بار هی بیمیسم 9 در 10 به توان 9، سه بار بیمیسم 10 به این فاکتور گرفتم. تو ریاضی اینقدر به شما فاکتور گرفتن یاد دادن برای چی بود؟ برای همچین حالتیه دیگه. نه این به حال توانمندی شما در استفاده بجا و صحیح از ریاضیاتونه. خب این میدان سمت راسته، پس من میسم مثبت 100 تا تقسیم بر از 3 تا اینجا، ببین 20 20 10 50 به توان 2. من 50 رو سانتشو که گذاشتم دیگه، نه قبوله، حساب کن 50 سانت به توان 2 میشه مثبت برای کی؟ برای 2. اینم 2 فاصله از 1 تا اینجا چقدره؟ 30 تا توان 2 900، اینم 900. اما چون کیودو منفی است، من سمت چپ میگیرم منفی، بارش حساب کردیم 8 فاصله 10 توان 2 100 تا. دوست عزیز این 100 رو با اینو با این بیار بیرون، کلن 100 تا بذار اینجا 10 به توان 2. خب حساب کنیم این 100 تقسیم بر 25، باران دیگه بمیسم، این میشود 4 تا، قبوله. بعد این 9 رو میخوام ضرب کنم. ببین من چون عددهام فرق میکنه، من اصلا به توانها کاری ندارم، خب میشه مساوی با. ببین من گفتم اصلا به توانها کاری ندارم، عددهامون یه 9 دارم در 4 ضرب میشم چه 36 تا. این 36 مثبت، 9 میاد در این کسر، 9 با 9 میریم چه 2 تا، یه 2 هم دارم اینجا. بعد 9 میاد منفی 8، 9 8 تا 72 منفی 72. دوستان اگر حساب کنی آیا منفی 34 میشه؟ نه، وقتی منفی 34 شد من دیگه به توانها کار ندارم. خب نگاه کن اینه تموم شد گزینه 1. ببین نرید یکی یکی حساب کنید بعد برایم بگیرید. من میگم که این دوتا میدانشون سمت راست مثبت گرفتم، این کی سمت چپ بود منفی گرفتم، مثبت آی منفی آی. و از اونهایی که مثل همان فاکتور میگیرم، هر چی تو کمتر بنویسی قطعا زودتر به جواب میرسی. تست تست سنگینیه و پرمحاسبه است، اما نه برای من و شما که میخوایم با نسبت و با این شگرت‌های ریاضی که همیشه هم درسته، اینو همیشه است. شما فاکتورگیری که دیگه اصلا مال فیزیک نیست دیگه، نه همینجا درسته. گفتم مهم اینه که شما بتونی با تمرین و تکرار به این آمادگی برسی که بتونی به موقع از اینا استفاده کنی. خب بیم اینجا برایند میدانهای دو بار در نقطه او ای است، به کدوم سمت؟ نمیدونم. پس مهم نبوده نه؟ من سمت راست میگیرم. اگر بار کیودو رو خونسا کنیم پس فقط چی میمونه؟ کیو یک. میدان خالص تو همون نقطه چی میشه؟ خیلی واضحه که این منفی یک سوم ای همون بار فقط کیو یکه. چی خواسته از من؟ حاصل. ببین این الگو داره، الگوی حل. شما دو تا بار داری با هم تو نقطه میدان تعیین کردن، یکشو حذف کردی
اونی که میمونه مال همون باقی مونده است. خب چی می‌نویسم؟ من میگم وقتی که هر دو تا بار بودن حاصل جمع برداریشون شده ای. بردار نمی‌نویسم، اصلا مهم نیست، من میگم جمعشون بوده ای. حالا من چی رو حذف کردم؟ کیو دو رو. پس اونی که مونده میدان یک بوده و چقدر بوده؟ یک سوم ای. خیلی واضحه، اگر من فرض کردم ای به سمت راسته، ای یک سمت چپ، بار یک میدان ازش خارج شده، پس کیو یک مثبته. این از این. از این دوتا میتونم نتیجه بگیرم که ای دو میشه چی؟ بیا به جای یک بذار منفی یک سوم ای، بره اونور مثبت با خودش جمع میشود چهار سوم ای. این به من دو تا نکته میده. یکی این که ای دو با ای همجهت، ضریب مثبت شد، پس من میگم ای دو باید به سمت راست باشه. ای دو به سمت راست یعنی کیو دو هم مثبته، هم کیو دو هم کیو یک مثبتن، پس قطعا گزینه 4 و 1 میرن کنار دیگه، نه هم نامن. خب حالا نگاه کن اینجا رو، نگاه کن ای یک یک سوم ایه، ای دو چهار سومشه، پس از این دوتا من میگم ای دو قطعا 4 برابر چیه؟ ایه. که نتیجه کا کیو دو، کاشو نمیمیسم، کیو دو بخش بر فاصلش تا نقطه مورد نظر دو تا او سه ایکس، ایکس بره کنار، توان دو 9 تا مصیبا 4 برابره. بچه ها 36 در اومد دیگه، نه نرم دیگه جلو، تموم شد دیگه، 36 در اومد، 4 برابره کیو یک روی چی؟ یک. چرا؟ چون ایکس دیگه. خب ضرب کن کیو دو میشه، کیو یک میشه ایکس 36 که میشه گزینه یه دو. زرنگ باش تا جایی که میتونی بیهوده دیگه محاسبات انجام نده. 9 4 تا 36 در اومد، خب قطعا دیگه 4 هم یا گزینه سم غلطه و اسپدن میکنم. خب دوستان خیلی سریع، الان 9:25 تا 9:30 من برم یه لیوان آب بخورم، شما بلند شین خود جابجا بشین، حالتون سر جاش بیاد آب بخورید و برگردید. فعلا خداحافظتون تا 5 دقیقه دیگه برمیگردیم و بخش انرژی پتانسیل و کار رو پی میگیریم که سال 90 تست داشته، انشاءالله که امسال هم تست داشته باشه. فعلا خداحافظ. خب دوستان عزیز، اگه صدا و تصویر اوکی هست که من برم ادامه بدم. اوکیه؟ خیلی خب. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز، بریم و ادامه گزارش رو ببینیم. دوستان دقت بکنید که توی بحث کار، انرژی، اختلاف پتانسیل، پتانسیل همشون، به طور کلی چند تا نکته باید یادتون باشه. یک، این که وقتی بار الکتریکی تو میدان داره حرکت میکنه، کی انرژی پتانسیلش زیاد میشه که کم، و پتانسیل چی؟ فرق انرژی پتانسیل و خود پتانسیل رو بدونید. دارم میگم که ضرب بشه بعدا نگاه کنید، یادتون باشه انرژی پتانسیل به مقدار بار، به نوع بار و اینکه کجا باشه مکانش بستگی داره. مقدار بار، نوع بار و این کجا باشه. اما پتانسیل که با وی نشون میدیم فقط به این بستگی داره که کجا باشه. هرچه اون نقطه نزدیک به بار مثبت های باشه که میدان درست کردن، یعنی اینجا نگاه کنید، الان اینجا این میدان بار مثبت کره درست کرده، پس اگر این نقطه نقطه A هست و این نقطه نقطه B،
آب مثبت هایی که میدان رو ساختند نزدیکتره، پس میگم پتانسیل آ از ب بیشتره. یادت باشه در جهت خطوط میدان پتانسیل کم میشه، بار چی باشه مهم نیست، علامتش مهم نیست، مقدارش مهم نیست. پس چی مهمه برای پتانسیل؟ فقط مکان کجا باشه. اما انرژی پتانسیل یو کجا بیشتره؟ یک، بگو بار چی علامتش تا بگم. دو، مقدار چی تا بگم. سه، کجاست تا بگم. خب نگاه کنید، برای بار مثبت، برای بار مثبت هرچی من سمت چپ بیام، سمت چپ بیام، بار مثبت به بار مثبتی که میدان رو درست کرده نزدیک میشه. نزدیک شدن بارهای همنام خود به خودی نیست، به زور انجام میشه، پس انرژی پتانسیل زیاد میشه. برای مقایسه یو این توی گوشت فرو کن، بارهای همنام به هم نزدیک بشن انرژی پتانسیل مجموعه زیاد میشه، دور بشن کم میشه. برای پتانسیل برای وی میخوای مقایسه انجام بدی، این جمله یاد باشه که در جهت خطوط پتانسیل کم میشه. پتانسیل رابطه بار نداره، نه مقدار نه علامتش، اما یو چرا؟ پس میگم در اینجا یو دو یو یک بیشتره. برای چه باری؟ برای بار مثبت. اگر همین سوال رو من برای بار منفی بپرسم، من میام یک شکل دیگه رسم میکنم، میگم این میدان الکتریکی به سمت راست، این بار منفی باشه، من میام بار رو به سمت چپ میارم، مثل اینجا دیگه نه. خب من بار منفی رو به سمت مثبت، خودش میره، اصلا نیاز نیست من ببرمش، خودش میره. پس برای بار منفی انرژی در نقطه دو از انرژی تو نقطه یک قطعا کمتره. پس دوستان یک مقایسه یو برای بارهای داده شده در نقاط مختلف باید بدونید. دو، مقایسه ویرم باید بدونید، گفتم درجه خطا کم میشه. حالا ما تو سوالمون کار نیروی میدان حساب خواهیم کرد یا از ما خواهند خواست یا تغییر انرژی پتانسیل، اینها مثل همان به لحاظ اندازه اما قرینه. اگر کار میدان کیو ای دی کوسینوسه، کار دلتایمون منفی کیو ای دی کوسینوس. آقا دلتایو مثبت 10 شده است، یعنی کار میدان منفی 10 شده، قبوله؟ خیلی. این تتا چیه؟ ما در سمت چپ این کیو ضرب در ایمون در اصل اف ایه، نیروی میدان ضرب در جابجایی در کوسینوس تتا. این فرمول خود کاره و تتا بین نیروی میدان و چیه؟ جابجایی. خب بیام اینجا، پتانسیل گفتم نسبت یو به کیو، پس اختلافش دلتا یو به کیو. پس اگر من خواستم دلتا یو به دست بیارم، کیو دلتا وی هست. الان گفتم دلتا یو منهای کیو ای دی در کوسینوس هم هست. این که من از کدوم برم، به سوال نگاه میکنم میرم اطلاعات من از میدان و جابجایی این هاست یا نه، یه بار گفته با اختلاف پتانسیل. همین جمله بسیار از بچه ها رو بیچاره کرده و خیلی ها هم به هدفشون رسونده. دوست من در این رابطه باید علامت کیو گذاشته شود. معمولا توی این تیپ سوال ها توی گزین ها منفی و مثبت داری و این منفیه واقعا تعیین کننده است که از اون دوتا گزینه که به لحاظ عددی مثل همان علامتش کدوم میشه. خب و این بسیار با اهمیته، نگاه کن، اگه من به جای دلتا یو اینو بذارم، کیو با کیو میره، نگاه کن، کیو با کیو میره و این رابطه مهم برای اختلاف پتانسیل پیدا شد. تتا بود یهو شده آلفا، برای چی؟ این تتا بین نیروی میدان و جابجایی،
این بین خود میدان جابجایی، من تو همین جلسه جنبندی چندین بار به شما گفتم که در فرمول های فیزیک که شما در سمت راست فرمول کوسینوس تتا یا سینوس تتا داری، اون زاویه همیشه بین اون دو بردار سمت خودشن، اونا که جهت دارن. در این رابطه میدان جهت داره، جابجایی هم جهت داره، پس این بین همون دوتاست. اینجا QE کلن نیرویه، گفتم دوتا دیگه نه، Q با E نیرویه، D هم که برداره، پس میشه زاویه بین FE و D. دوستان این چی میگه؟ میگه دلتا V با D متناسبه. تو همین تست های 99 و بسیاری از تست های دیگه من به شدت از این تناسب باز استفاده میکنم. گفتم هر فرمول فیزیکی بهت گفتن تناسب توش موج میزنه. اگه با تناسب بخوای بنویسی رو هوا حل خواهی کرد و خیلی ساده‌تر میشه اینها رو و سریعتر به دست بیاری. و آخرش ما در دهم خوندیم چی؟ قضیه کار انرژی. چی میگه؟ شما که کار کلی که روی جس انجام شده داشته باشی، هر چی شد با کادو منهای کایک برابر است. حالا ما در تست های مربوط به این بس که ترکیب میشه با کار انرژی، سه تا نیروی معروف داریم، یکی وزن، یکی میدان، یکی هم نیروی خارجی. این به ندرت من دیدم که در سوال ها کار نیروی خارجی خواسته بشه یا داده بشه. تعداد محدودی از سوال های ما وزن هم کار انجام میده، اما تو همشون کار میدان وجود خواهد داشت. خب به ترتیب، اگر کار وزن مورد نیاز بود، دوستان عزیز، کار وزن اگر ذره من میره بالا، کار وزن منفیه. چقدر؟ منفی MgH. اگر میاد پایین، کار وزن مثبته، چون همجهت با جابجایی دیگه، نه مثبت MgH. پس من این که کدوم بذارم، میذارم به عهده سال که ذره از نقطه مثلا 1 تا 2 بره بالا یا بیاد پایین. کار نیروی الکتریکی همون، این همون QE دیگه نه، QED کوسینوس. کار FD کوسینوس که میگم به ندرته، ولی خب داشته باشیم، برخواد اونم با دنزه بگیریم. دوستان عزیز یادمون نره که دلتا U با کار میدان برابره. اگه لازم بود باید اینا جایگذاری کنم اینجا دیگه نه. و دلتا کا با دلتا یو چیه؟ قرینه است. وقتی که فقط نیروی میدان و وزن دارن کار انجام میدن، این میشه به این صورت اینها رو استفاده کرد. خب دوستان بحثمون کامل، بریم سوال ها رو با هم حل بکنیم. خب سوال اول اینه. بله. تست 99 بسیار ساده اگه با نکات آشنا باشید. چی گفته؟ میدان بار منفی مهمه از آ به ب رفته. آ کجایی؟ اینجا. ب اینجا. اینجا انرژی پتانسیل چند جول تغییر میکنه؟ دلتا یو یا کیو دلتا وی یا کیو ای دی کوسینوس منفی هم پشتش. خب بریم اگه نگاه کنم، به من دی داده، ای داده، پس منهای کیو ای دی کوسینوس تتا. دوست من خوب دقت کن، خوب دقت کن. تو میدونی که کار به مسیر بستگی نداره، کار به مسیر بستگی نداره. و اگر من بخوام کار حساب کنم، اگر بتونم جا به جایی و نیرو رو همراستاش در نظر بگیرم، به بقیه کاری ندارم. یعنی چی؟ نقطه آغاز اینجاست، پایان اینجاست. ببین اصلا مهم نیست که این کجا رفته، اصلا مهم نیست. مهم اینه که این جا به جایی از آتابه روی میدان چقدر مؤلفه داره. من فقط کافیه بنویسم دلتا یو میشه مساوی با منهای کیو 5 میکرو، اینم منفی 6، میدان 10 به توان 5. دی کوسینوس یاد باشه، این
یعنی جابجایی در راستای میدان یا موازی میدان. من مهم نیست که نقطه B بالاتر از آیه، من میگم A و B در راستای میدان اینقدر فاصله دارن، تمام. پس می نویسم C یا C دهم. سه پنج تا 15، من 15 دارم، پس این هیچ تو محاسباتم. اما بار من چی بچه ها؟ منفی. بار منفی داره به سمت بار منفی ها میره، پس دلتا یوش مثبت تمام. قبوله؟ بار منفی در جهت میدان که داره حرکت میکنه داره به این منفیه که میدان ساختن نزدیک میشه، پس دلتا یو باید مثبت باشه. یه سه پنجم که دارم دیگه، نمیشه گزینه یه یک. این تست 99 خیلی سریع حلش کردیم و من نخوام توضیح بدم و بخوام کنکور بدم مسلط باشم، فقط همین میگم چی این از آ تا ب هر مسیر میخواد بره بره، من میخوام فقط نه در راستای میدان چقدر رفته، از آ تا ب در راستای میدان فقط 30 سانته، این 5 و اون 20 همش گمراه کننده است. خب QED، من برای این سوال دنبال اصلا زاویه نیستم، خودم معطل نمی کنم، میگم اگر بار منفی داره به سمت میدان میاد داره به صفحی که ما این میدان رو درست کرده و منفی سمت راست نزدیک میشه، پس دلتایو داره زیاد میشه، پس دلتایو قطعا مثبته و اون سه پنجم که 15 پس میشه گزینه یک. به بقیه کاری ندارم، بریم بعدی ببینیم چی گفته. همین چند روز پیش آزمون هفته سنجش هفته اردیبهشت، بار 40 رو از صفحه آ با انرژی جنبشی 12 میلی ژول به سمت ب پرتاب میکنیم، کای آ. اگر فقط نیرویی که به ذره وارد شده میدان باشه، ما کار میدان داشته باشیم، در چه فاصله از صفحه B انرژی پتانسیل ذره جنبشی ذره به صفر میرسد، یعنی کای دومون میخواد صفر بشه. دوست من خوب دقت کن، من میگم از A پرتاب کردم یه مقدار رفته جلو، اینجا واستاده کا دو مساوی با صفر، اینجا هم کای که چی داریم، من چی دارم؟ کا دو منهای کای کار الکتریکی، فقط نیروی الکتریکی داریم. اما کار نیروی الکتریکی، ببین دقت کن، میتونم به جای کار میدان بنویسم Q دلتا V یا بنویسم Q E D کوسینوس، کدوم بنویسم؟ من میخوام فاصله حساب کنم. Q دلتا V میمیسم، درسته؟ چرا؟ چون بارو دارم، اگر اختلاف پتانسیل معلوم باشه، چون اختلاف پتانسیل با فاصله رابطه مستقیم داره، من میتونم بگم که از این نقطه تا این نقطه با چقدر فاصله داشته باشیم که حساب کنم. خب دوستان کادو صفر نه، منهای این گفته 12 میلی ژول منفی 3 مساوی با. دوست عزیز دقت کن لطفا، دقت کن، کیوی من مثبته، این مثبت 40 در 10 به توان چی؟ میکرو منفی 6. اگر سمت چپ منفی شده باید سمت راست هم چی باشه؟ منفی. اینم دلتا قبوله؟ خب دلتا وی رو حساب کنیم، 12 40 تقسیم کن بر هم، یک سی باید باشه دیگه نه؟ قبوله؟ حساب کنیم چقدر میشه؟ خب این که با این بره میشه منفی 3 تا، خب اینم که 40 میشه منفی 2 تا، خب بیاد اینجا میشه 12 تقسیم بر این میشه 300. فکر کنم درست حل کردم دیگه نه؟ منفی 3 میمونه باید میشه منفی 2 تا، 1 صدام میشه میاد میشه 1200 میشه 300 تا.
دوستان یعنی چی؟ نیا کن، من میگم در 24 سانتی متر فاصله اختلاف 360 تا بوده، از این دیگه نه، از اینجا در 24 سانتی فاصله اختلاف چند بوده؟ 360 تا بوده. حالا در چقدر فاصله، در چقدر فاصله اختلاف چنده؟ 300 تا. خب حساب کن دی میشود چی؟ 300 با 360 ساده کنم، اینو به 12 ساده کنم 2 میشه، این 2، اینو به 12 ساده کنم 3 میشه. خب اینم 3، یه دفعه اینم با این رفته دیگه نه. خب 3 با این میشه 10 تا میشه 20 تا، پس این باید 20 چی باشه؟ سانتی متر باشه. خب دوستان این چنده؟ 24. گفته که در چه فاصله از B، یعنی اینجا رو حساب کن شما. خب این که 20، این که 20، این 20 از کجاست بچه‌ها؟ این 20 چون من بخوام حساب کنم این فاصله رو، این فاصله از آب خواهد باشه میشه 20 تا، پس از این میشه 4 تا. اگه از دی بخوام بگیرم خواهد شده که من با کدوم بگیرم؟ اینه که میگم علامت ها رو حتما بهش توجه داشته باش، همینه. ببین وقتی که از این نقطه به سمت راست دارم میرم، به سمت چپ ببخشیم، چون از آب پرتاب شده بار چیه؟ مثبته. این صفحه پتانسیلش چی بوده؟ مثبته. این چیه؟ منفی. بار من چیه؟ مثبت. من هرچی برم سمت چپ پتانسیل داره چی میشه؟ زیاد میشه. کیو که مثبته دیگه نه؟ کیو مثبته. دلتاوی هم چون من دارم سمت چپ میرم، دلتاوی منم چیه؟ مثبته. پس این دلتاوی باید مثبت در بیاد. و دیر من از کجا گرفتم؟ از 20 دیگه نه؟ پس این 20 از بخواسته باید چی بشه؟ 4 بشه. اگه از خود آ میخواست من باید 20 سان برم که اختلاف پتانسیل این 300 بشه، پس تا به باید از 24 کمش کنم تا برسم به جواب. خب یه دفعه اینجا چیکار میکنه؟ اینها رو باید حذف کنید. اینا نمیدونم چرا اینجا پیداشون شده، اینو حذفش کنم از چون سلیم. اینو حذفش کن، بعدی رو هم حذف کن، این دوره هم حذف کن. خب بذار بذار، نه این باشه، این باشه، باشه باشه باشه، این باشه. خیلی دوستان، گفته بردار میدان حاصل از این بارها در نقطه آ و ب مطابق شکل، اگر کیو منفی روی خط واصل دو بار از یک تا دو بره. دوستان نکنید، این چی میده؟ که خطوط میدان اینجوریه. چرا؟ چون باید میدان مماس بر خط باشه، یعنی این حتما بارش مثبته و این حتما بارش چیه؟ منفیه. پس این خط هم اینجوری دیگه نه، و این خط هم به این صورته. حالا بذارم بخوام کامل تر رسم کنم. خب این باید طوری بیاد که بر این مماس بشه حتما و بر این هم مماس بشه. قبوله؟ این اما منصف بگیرم، پس این بار سمت چپ مثبت، این میشه چی؟ منفی. از ما چی خواسته؟ گفته انرژی پتانسیل الکتریک بار کیو چگونه تغییر میکند. چی گفته دوستان؟ انرژی پتانسیل. خب بارمون چی بوده؟ منفی. از کجا تا کجا بیاریمش؟ اگر بار منفی رو روی خط واصل دو بار از کیو یک که چیه؟ مثبته. میخوام بار منفی رو، بار منفی کیو رو به سمت راست ببرم. دوستان نگاه کنید، از همینجا که من شروع میکنم دارم در جهت خط ها میرم جلو نه؟ در جهت خط ها که میرم دارم میرم میبرمش به سمت بار منفی، یعنی دائما داره به هم نام نزدیک میشه.
پس دائما این انرژی پتانسیلش بیشتر خواهد شد، پس پیوسته میشه چی؟ افزایش. من یک سوال دیگه ترس میکنم شکلشو، اینم مثبت اینجوری. فرض کن بار مثبت رو من میخوام از اینجا ببرم به اینجا. خوب دقت کن، من تا اینجاها در جهت خط حرکت میکنم، از یه جایی به بعد که نقطه کور در اصل، دارم این قسمت در خلاف جهت حرکت میکنم. پس اگر همچین تستی مطرح شد، من میگم بار مثبت تا اون جایی که در جهت خط حرکت میکنه این انرژی پتانسیلش کم میشه، و از جایی که در خلاف خط حرکت میکنه انرژی پتانسیلش بیشتر میشه. پس میشه اول کم میشه و بعد چی؟ زیاده. دوست من اگر بار مثبت در جهت خط ها میره یو کم میشه، در خلاف یو زیاد، برای بار منفی دقیقا بر عکسشه. اما توی اینجا توی این سوال، چون من فهمیدم که بار یک مثبت است و دو منفی، تونستم بگم که کلا در جهت خط داره حرکت میکنه و جواب همون پیوسته افزایشه، چون داره به همنام خودش نزدیک میشه. خب بیام اینجا ببینیم این سوال چی گفته. دوستان گفته که دو تا صفحه که فاصله شون 10 سانتی داریم، اختلاف پتانسیل بین 200، هر یک سانتمون 20 ولت اختلاف پتانسیل درست کرده. هر یک سانتمون بار دو گفته که در حال تعادله. خب این بار در حال تعادل به خاطر اینه که برایند نیروهاش صفره، قطعا وزنش باید رو پایین باشه مثل همیشه. این اسم جرم آورده دیگه نه، و نیروی QE باید رو به چی باشه؟ بالا. مگر میدان از مثبت به سمت منفی نیست بچه ها؟ میدان بر بارمون در خلاف میدان نیرو وارد شده، پس کیو مون منفیه. میدان رو پایینه اما به سمت بالا وارد شده نیرومون خلافه، پس بار منفیه. اینها برن چقدره؟ باید mg با qe چی باشه؟ برابر. جرمو گفته به دست بیار، mg 10 بار 2 میدان. دوست عزیز بین میدان الکتریکی و اختلاف پتانسیل دو صفحه خازن همچین رابطه داریم. ای چنده؟ 200 تا به چی؟ 10 سانت، 1/10 که می شود 2000. پس این چیه؟ 2000. من دیگه حساب نمی کنم. البته ببخشید، چون من 14 و 400 دارم با تا تهش برم دیگه نه؟ اینجا جایی نیست که من بگم به توانها دیگه کاری ندارم، باید کار داشته باشم. خب پس M می شود مساوی با این 10 با این بره، 2 ضرب در 200 می شود 400 گرم. قبوله؟ خب میدان رو من حساب کنم دوباره، دلتا وی به دی که میشه 200 تقسیم به 2000 تا. خب بعد کیومون چنده؟ ها من کیو میکروشو نذاشتم، این میکرو هم بذاریم 10 به توان منفی 6. قبوله؟ پس این میشه 4 در 10 به توان منفی 4 کیلوگرم. چرا کیلوگرم؟ چون همه این جی کیو ای ما دو اصلی گذاشتم، به گرم خواسته. در 1000 ضربش کن، 3 تا از اینا رو بگیر، یکی این مونه 14 میشه دیگه نه، 14 گرم. پس این درسته. خب بارمون بچه ها منفیه 5 15. از پایانه منفی باتری 12 ولتی به پایانه منفی باتری آ جابجا کردیم. از پا
پایانه منفی یک باتری به پایانه منفی باتری آ رفته. انرژی پتانسیلش 90 میکروژول زیاد شده. بار منفی بوده. چون به سمت پایانه منفی باتری رفته اینقدر زیاد شده. ولتاژ باتری آ چند ولته؟ پایانه مثبت هر دو باتری به زمین متصله. خب نیا کن، یعنی این اینجوری بوده، الان اینجوری قبوله. گفته اینو آ میگیرم مثلا، گفته این باتریمون 12 ولتی بوده. اگر 12 ولتی بوده یعنی اینجا اگه صفره، اینجا باید منفی چی باشه؟ 12. چون پایان منفی 12 از مثبت پایین تره، اگر مثبتش وصل به زمینه پس صفر پتانسیل و اون قطب منفی با 12 تا پایین تر باشه. خب بعد چی گفته؟ ولتاژ باتری آ چند ولته؟ خب آ سمت راستش که صفره، من کافیه اینجا رو حساب کنم، وی منفی آ رو اگه حساب بکنم میتونم بگم که این چند ولتی بوده. خب چیکار بکنیم؟ ما داشتیم دلتا یو کیو دلتا وی، گفته 90 میکرو افزایش یافته. بارم که میکرو داره، پس من دیگه میکرو نمیمیسم، چی میمیسم؟ 90 مساوی با نقطه داشتیم، علامت بار بذار. خب منفی 15 دوست من میکرو جول میکرو کولون زدم رفتم بار کارش، ضرب در. مقصد و مبدأ کجا بوده؟ از پایانه منفی این باتری از اینجا رفته به اینجا، پس می شود مقصد پایانه منفی آ منهای چی؟ شروع منفی 12، پس منفی منفی 12، حاصل 90 تقسیم بر 15 همچه 6 تا، 6 میشه مساوی با منهای وی منفی آ، منفی در منفی مثبت، یه منفی باید اینجاست منفیش میکنه منفی. خب این من ساده کردم دیگه، یک شده دیگه، نه اونم 12. خب بیاد این ور، اگه بیاد این ور جمع شه با این میشه 18 تا، پس منفی آمون شده منفی چی؟ 18 تا، مثبت 18 تا. این پایانه علامتش مقدار شد 18 تا، پس یک سم صفره، این ور 18 است و این منفی هم داره چه منفی 18 تا، یک سم صفره اون سم منفی 18 است، پس اختلاف پتانسیل باتریمون 18 ولته و میشه گزینه 3. این علامت ها رو بچه دقت کنین که اشتباه نشه. بیایم اینجا ذره که جمعش یکه در جهت فلان با تندیه 4 در راستای قایم رفته بالا، پس از چند سانتیمتر جا به جایی می استد. جی داده یعنی ام جی هم در نظر بگیر دوستان، دقت کنید تا آره اندازه می خواست. تا اسم تندی اومد، انرژی جنبشی اومد به صورت معلوم یا مشهول، برو سراغ رابطه کار انرژی، کار وزنش و کار الکتریکیش باید بشود کادو منکایک، اطلاعات رو بریز و حسابش کن. ببین مگر این جسم ما به سمت بالا پرتاب نشده، این داره میره بالا، پس منهای ام جی اچ میره بالا، بله بگه کار میدان کیو دی سینوس تتا مساوی با میخوایم وایسته پس این صفره، منهای یک دومه ام بی دو، اینم ام وی به توان دو، وی اول به توان دو. خب از ما چی خواسته؟ چند سان بره بالا وای میسته؟ از ما دی رو خواسته. دوستان
این h همون d دیگه نه، فرقی با هم نمیکنن. حساب کنیم منهای جرم یک گرم، یک گرم 10^-3 کیلو، جی هم که 10 این باشه به علاوه. خب دوست من خوبه، خوبه خوب دقت کن، بار ما چی علامتش؟ مثبته. اگر من مثبت بگیرم اینجا، مگر این قطب مثبت بالا نیست و منفی پایین؟ خیلی خوب میره بالا دیگه نه. خب وقتی میره بالا نیروی الکتریکیمون به سمت پایینه و این داره میره چی؟ بالا. خب معنیش اینه که این تتا 180، پس میشه کیومون که 10^-6 ضرب در دیمون که مجهوله. اینجا من دی رو ننوشتم بچه ها، ضرب در دی مجهوله، اینم که هیچی منفی شد، مصابا منهای 1/2 این منفی 3 هست گرمه، تندی هم تعانده 16. من جای میدان خالی گذاشتم دوست عزیز و گرامی، مگر دلتا وی به دی میدان نمیشه؟ هر جا دو تا صفحه مازی با هم مثل خازن دیدی سریع اقدام کن. این رابطه بین میدان فاصله و اختلاف پتانسیل بین اون دو نقطه وجود دارد. پس چه مصاحبه؟ 56 کیلو هزار، فاصله 20 و 60 80، 8/10 منفی 1. خب دوستان 56 تقسیم بر 8، احمد جان چند 8 تا میشه 56 تا؟ نمیدونی؟ رو دیوار کی ما داریم یادگاری میبیسیم؟ 7، 7 8 تا، 56 تا، ضرب در 10^4 نیوتن بر کولوم. پس من اینم شد 7/10^4. نتیجه برو دیر حساب کن. خب نیا کن، این منفی منفی، این منفی منفی، خب چقدر میشه با هم؟ بیایم از دو سم 10^-3 بگیریم حذف کنیم. خب با رنگ دیگه اینا رو بگیریم ازشون. این رفت، از این هم منفی 3 تا بره منفی 3 میمونه، از این هم که بره نه، یه 10 اینجا دارم، یه 10^1 یک 10 اینجا دارم دیگه نه. ببین منفی 3 با 4 یه 10 داریم. خب یه 10 اینجا، یه 10 اینجا، ببین 7 تا دی با 10 70 تا، اینم 10 تا 80 تا، پس من یک 80 تا اینجا دارم. قبوله. اون ور چی دارم؟ یه 8 دارم دیگه نه، درسته؟ خب تقسیم کن میشه 1/10 متر. گفته که چند سانت، پس 10 سانت میشه. چه گزینه یه؟ 4. دقت کنید تو محاسبات، چون 1 و 10 داریم حواستون باشه که اشتباه نکرده باشیم. خیلی دوستان، این از بحث این جلسه‌مون. ما از اون بخش، خب بخش خازن واقعا چیز خاصی نداره. خازن شما یه فرمول برای خود ظرفیت دارید، چی تقسیم بر سی و کا اپسیلون صفر آدیوم و رابطه انرژی که حالا چی بدن چی بگیرن دیگه بستگی به سوال داره. و دو تیپ سوالی که اگه خازن به باتری متصل باشه و شما عوض کنید مختصات ساختمانش رو، یا جدا باشه چه برای سر کمیتاش میاد، این هم یک بحثی از داستان ما خواهد بود. که حالا میگم من از این فصل 1 برای کلاس جنبندی این 3 قسمت رو من آماده کرده بودم برای شما، که خب اهمیتش هم قطعا بیشتره و سوال سخت هم اینجوریه. من دوست دارم که نگاهتون رو به بخش الکتریسیته ساکن عوض کنید. چی بدونید؟ 1، شما یک سری فرمول هایی دارید که در این فرمول ها ما بعضی از کمیت همون بعضی ها نسبت دارن. همین نگاه کن، همینجا ببین، همینجا نگاه کنید دوستان. الان اگه از من بخوان که اختلاف پتانسیل این دو نقطه رو حساب کنم، اینجا
دلتاوی چقدره؟ من میگم توی 80 تا، میگم توی 80 سانت ما 56 کیلو اختلاف داریم. پس توی 20 سانت چقدر اختلاف داریم؟ یک چهارمش دیگه نه؟ دقیقا این اختلاف پتانسیل این دو نقطه یک چهارم 56 کیلو ولته. این تناسب دیگه نه؟ شما که فرمول ها رو بشناسید خیلی از کمیت ها با بقیه متناسبن و به سرعت میتونید اینها رو از رو هم پیدا بکنید. ریاضیات هم داشتیم توی محاسباتمون، لطفا دقت کنید تو اون مثلث ها دیگه اون نقطه کوره اینها رو حتما در نظر بگیرید تا با تمرین بیشتر برسیم به اون آمادگی که مطلوب شماست برای کنکور 1400. خب دوستان عزیز، جلسه بعد با بحث فصل دوم که بسیار با اهمیت نکات بسیار مهمی خواهم گفت به شما جلسه آینده که تو بحث با مدار هاست در خدمت شما خواهیم بود. شب شما بخیر. دوستان ببین، برای فیلم ها که میگید از دست من خارجه، اینا باید فیلم تدوین شده خوب به شما بدن، یه فیلم علکی بدن که بعد با یه نفر بیا بگه نگاه کنید فیلماشونو، اینم از فیلماشون بعد بخوان برای مؤسسه درصد درست کنن. ولی به کوب واقعا دارن کار میکنن و میخوان که به شما اینا رو برسونن. یه خود تعامل بکنید، جزوه ها دستتون هست، اونها میرسه انشالله که برای اون چند حالا روزی که شما تا کنکور اصلی فرصت دارید بتونید استفاده بکنید. خب تا شب کنکور میگن لطفا یک چیز هم این موحدیان انداخت به ما تیکه، یا میگه تا شب کنکور بذارین. همین میخواست بگه دیگه نه محمد؟ بله. خب جزوه میگه همین الان بذارم براتون، احمد جان همین الان براتون جزوه بذار، خدا خیر بده. خب دوستان شب شما بخیر و خدا نگهدارش.